نگارگری ایران عمده چیزی که داره کار به عینیات، ملموسات و جهان مادی نداره. همینی که در عرفان هم هستش، همینی که در شعر هم هستش. خب این گفتنش آسونه، حالا چجوری میتونی اینو تبدیل به تصویر بکنی، تبدیل به فضا بکنی؟ در نتیجه رویکرد به ذهن میشه. یکی از چیزایی که من تو همین مباحث برای شما میگم که هنر سنتی غربم که نمی‌کنم، دوره کلاسیک و نمیدونم رنسانس و با یه دوره عینی. مدرنیسم مترادف چطوره با ذهنگرایی. خب اینها هم چیکار کردن؟ هنر نگارگری ما اصلا عینی نیست، ذهنیه دیگه. اگر که ذهن خلاق داشته باشی میتونه این موارد رو تبدیل به فرم بکنی، تبدیل به فضا بکنی، تبدیل به رنگ بکنی و تبدیل به یک دنیایی که بتونه مخاطب در مقابلش قرار بگیره و با اون ارتباط برقرار بکنه و پیام شما رو از طریق فضای تصویری دریافت بکنه. آیا غربیه اون معراج حضرت رسول اکرم که کار سلطان محمده، اصلا به معراج اعتقاد داره، اصلا مسلمونه، اصلا حضرت محمد رو میشناسه؟ این پس چرا توی بریتیش لایبرری از طریق فضایی که به وجود آورده میتونه در درجه اول باشه ارتباط برقرار بکنه و میتونه که یک ذهنیتی رو دریافت بکنه که چطور باشه براش ارضا کننده باشه، ذهنش رو کامل بکنه، دریافت بکنه، ارتقاش بده. خب خیلی از این نگارا ممکن راجع به اشعار یا مثلا یا کتابای گلستان سعدی باشه یا بوستان سعدی. گلستان سعدی تو چستر بتی ممکن نمیتونه به فارسی بخونه، نمیتونه، ولی چرا اون ارزش قائل، چرا پول بالاش میده، چرا نگرش میده، چرا به من ایرانی که میخوام برم ببینم نشونش نمیده؟ به خاطر که چطوره از طریق فضای تصویری تونسته که چیکار بکنه، فرهنگ خودش، اندیشه خودش، ذهن خودش رو چیکار بکنه، ارتقا. اگر میبینید که تو دوره تیموری یک همچین رشدی میشه، مجموعی از عوامل، از اندیشه بود، از قدرت بود، از ثروت بود، از دانش بود و هماهنگی اینها با هم. به خاطر که توی هرات الان ما کی رو داریم؟ بهزاد رو داریم، جامی رو داریم، خواجه احرار رو داریم، امیرعلی شیر نوایی رو داریم. اینا نیست که مثلا بهزاد برای خودش یه گوشه کار بکنه، مثلا جامی برای خودش کنه. مثلا مجمعی بودن، جمعی بودن، میشستن بحث میکردن، گفتگو میکردن. اینا یک مجموعه رو فراهم میکنن، یه فرهنگ رو به وجود. نگارگر ایرانی یکی از ویژگی‌هاش این هستش که یک زمان ثابتی رو کار نمی‌کنه. یعنی که چطوره وقتی به یک نقاشی غربی نگاه می‌کنید میگید که خب بله الان شبه، حالا شمع گذاشتن یا مثلا فانوس گذاشتن، شبه یا صبحه، زاویه تابشون افقی تر. ولی تو نقاشی ایرانی شما نمیتونید این کارو بکنید. زمان یک زمان ثابتی نیستش. گفتم مثلا تو نقاشی غربی که نگاه بکنیم شما میبینید که ناظر یا حتی خود هنرمند داره به این اتاق از این زاویه دید نگاه میکنه. توی نگارگری ایرانی نمیتونید بگید که کجا هنرمند یا ناظر وایساده. میبینید که حوضو از بالا دیده،
تراس رو یا بالکنی رو از زیر دید. مثلا همزمانی مطرح میشه. فضای نگارگری سنتی ما در اوج درخشش خودش همیشه بر اساس روابط سطوحه، بر اساس روابط فرمه، بر اساس روابط رنگ. دیوید هاگنی که به هر حال از نقاشان معتبر معاصر انگلیسی هست و خیلی هم به نگارگری ایران علاقه‌مند هست و روش مطالعه کرده، ازش سوال که میکنن میگه که ایرانی‌ها نظاره‌گران دقیق و ظریف طبیعت بودند، ولی خب این طبیعت و ظرافت طبیعت میاد در مخیلشون درونی میشه، ذهنی میشه و سپس تحلیل میشه و میاد و تبدیل به تصویر میشه، ولی هیچ وقت عین بازگو یا بازتاب عینی طبیعت نیستن. سید حسین نصر یه عبارت خیلی، یک مقاله‌ای داره راجع به عالم خیال و مفهوم فضا در نگارگری سنتی ایران. تو این مقاله وقتی که بررسی میکنه نگارگری ایران، میگه این عبارتش اینه: نگارگر ایرانی هرگز سعی نکرد که به سطح یا به ساحت دو بعدی کاغذ، یعنی طول داره و یه عرض، خیانت بکنه. یعنی هیچ وقت سعی نکرد یک عمق کاذب رو که همون پرسپکتیو باشه یا به لفظ ما هندسه مناظر باشه توی یه سطح به وجود بیاره. چیزی که اینجا متقابل میشه با فرهنگ کلاسیک تصویری اروپا. تو دوره کلاسیک، تو دوره باروک و روکوکو، هنرمند غربی سعی میکنه که عمق کاذب با استفاده از هندسه مناظر یا همون پرسپکتیو به وجود بیاره. ولیکن ما هیچ وقت این کارو نکردیم. نگارگر ایرانی میگه من یه طول دارم، یه عرض دارم، یه سطح و در نتیجه باید به این معترف باشم، از این به نحو احسن استفاده بکنم و عمق کاذب به گفته سید حسین نصر، اونا این واژه رو به کار نبردن، در تصویر ایجاد نکنه. توی نقاشی مدرن شما میتونید که محل استقرار هنرمند رو تعیین بکنید. نمیتونست. میتونستم بگم که جهش تابش نور رو توی کاور مثلا کوبیست رو تحلیل میتونید گفتن نمیتونید. یک فضای کانونی رو توی نقاشی انتزاعی شما میتونید تبیین میکنید. مثلا گفتم من نمیگم نقاشی سنتی ما مدرنه، ولی که این ادعا رو میتونیم با توجه به مثالایی که اشاره کردم بگیم که خیلی از ویژگی هایی که توی مدرنیسم وجود داره رو میتونیم از دل فرهنگ تصویری سنتی خودمون بیرون بکشیم و باز نه اینکه مثل اون کار بکنیم، بلکه بتونیم با توجه به زمان، ذهنیت، فردیت و فضای معاصر نقاشی معاصر خودمون رو چیکار بکنیم؟ به شکل بدیم. شاهنامه آقای سنقاری از این نظر ارزشمنده که الان 22 تصویر ما تو این شاهنامه بیشتر نداریم. مثلا شاهنامه شاه طهماسبی 258 تا تصویر داریم، 22 تصویر بیشتر نداره. ولی انقدر از نظر ترکیب بندی، طراحی، فرم که برای دست طراحی شده، فرمی که برای اسب طراحی شده، فرمی که برای صخره طراحی شده، انضباط داره، حساب شده، برنامه ریزی شده و درست سر جا خودش نشسته و همینطور رنگی که روش نشسته ظریف و دقیق هستش که واقعا ما هر بار که بهش نگاه میکنیم درسای خیلی زیادی میآموزیم ازش. واقعا انگشتشون رو گذاشتن روی یکی از مهمترین ابزارهای بیان تصویری نوین، یعنی فرم و فضا. در درجه اول وقتی که ما به همین هر کدوم از این
22 تصویر که نگاه میکنی داستان رو دنبال نمیکنی، روایتگری نمیکنه، بلکه سعی میکنه که اون چیزی که میخواد القا بکنه از طریق فضایی که میآفرینه. حالا ممکنه که این فضا جشن عروسی زال و رودابه باشه، ببینیم چقدر فضا درخشان میشه، منور میشه، نوازندگان هستن، پذیرایی داره میشه، گلی که اونجا در بک‌گراند گذاشته میشه، پرده‌ای که آویزون میشه، همه اینها چطور در جهت القای اون فضای مورد نظر. کشته شدن ارجاسب به دست اسفندیار به نوعی از سطوح رنگی استفاده میکنه که کل کال متزلزله، در حال فرو ریختنه، خطها اریبه، داره میریزه، اصلا پاشیده میشه، در صورتی که خطهای توی عروسی زال رودابه هست همش چطور عمود سازنده است. هنر نقاشی باید یک امر اندیشگون، ذهنی و درونی و غریزی باشه، نه عینی. چیزی که توی فرهنگ تصویری سنتی ما و به ویژه نگارگری هم پیوسته چطور استمرار داشته.